بسم الله الرحمن الرحیم و بهی نستعین. از عموم شرکا و خطبا و حضرات خواتین شکریه ادا کرتاهم. شاید نیاز به ترجمه نباشه، همه صحبت‌های ما رو اساتید بیان کردند. استاد سخنوران جهان، شاعر فیلسوف پاکستان که نموده است در عبارت شعر نقض اندیشه های خویش عیان، رمز حکمت ز قول او ظاهر، سر وحدت ز شعر اوست عیان. بیا به مجلس اقبال و یک دو ساغر کش، اگرچه سر نتراشد قلندری داند. من از مقدمه اقبال بر پیام مشرق استفاده می کنم و دو نکته را بیان می کنم. نکته اول، تأثیر پذیری شاعران غربی از شاعران شرقی، و نکته دوم، اهداف اقبال از پیام مشرق. اقبال اسم کتاب پیام مشرق را از گوته گرفته است. در جوابش گفتم پیغام شرق، آفتابی ریختم بر شام شرق. اقبال از شاعران غربی سخن میگوید، از گوته، بزرگترین شاعر و نویسنده و فیلسوف آلمانی که آثارش تأثیر زیادی بر ادبیات غرب داشته است. گوته از آغاز جوانی گرایش به اندیشه های شرقی داشته و علاقه زیادی به سعدی. از منظر اقبال، نهضت شرقی در ادبیات آلمانی با ترجمه دیوان حافظ توسط فانهیمر آغاز می شود. روح بیتاب گوته در فضای آرام شرقی مأمنی برای خود جستجو می کند. ترنم حافظ اندیشش را با هیجان بزرگ آشنا می سازد. گوته تصویر خیش را در پیکر حافظ، بلبل شیراز، شاعر مشرق زمین، نغمه پردازی می کند. گوته علاوه بر حافظ تحت تأثیر سعدی و عطار و فردوسی قرار گرفته است. گوته با دیوان غربی خود روح عجم را در ادبیات آلمانی دمید و بعد از آن پلاتن، روکرت، بودنسات این نهضت شرقی را کامل کردند. هاینه معاصر گوته خودش را در عالم رویا یک شاعر ایرانی تبعید شده به آلمان می‌داند و می‌نویسد: ای فردوسی، ای جامی، ای سعدی، برادر شما اسیر در زندان غم، دلش به حال و هوای گلهای شیراز می‌تپد. پیام مشرق، پیام مشرق علامه اقبال 100 سال پس از دیوان گوته نوشته شده است. علامه اقبال هدف از پیام مشرق را چنین بیان می کند: توجه به حقایق اخلاقی، دینی و ملی که ارتباط مستقیم دارد به تربیت باطنی افراد و ملل. اقبال 3 هدف را بیان می کند: بیان حقایق اخلاقی، حقایق دینی و حقایق ملی. و من میخوام این آخر را انشاءالله اگه شد ترجمه کنید از این قسمت. هدف علامه اقبال از پیام مشرق. اقبال میگوید ملل امروز مضطرب است. جنگ جهانی نظام قدیم را فرو پاشیده است. امروز هم به اقبال عرض میکنیم، امروز هم جهان گرفتار یک انحطاط اخلاقی است. علامه اقبال یک قاعده فلسفی بیان میکند. این قاعده فلسفی را قرآن تحت عنوان یک قانون تغییر ناپذیر طبیعت بیان میکند که اگر
بخواهد جهان تغییر کند باید انسانها تغییر کنند که ان الله لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسهم. امروز در رونمایی از کتاب پیام مشرق که با تلاش تحسین برانگیز دکتر فراغی رونمایی می شود به اقبال عرض می کنیم: اقبال برخیز که امروز جهان مضطرب است. مدعیان حقوق بشر 50,000 زن و کودک بیگناه را در غزه به خاک و خون کشیدند و برای قاتلان کودکان در سازمان ملل کف و سوت میزنند. برخیز از اسرار خودی و رموز بی خودی گو و اقوام شرق را بگو که چه باید بکنند. کاش پیام وحدتت را می شنیدن، پیام امیدت را درک می کردن که چو غنچه گرچه به کارم گه زنند ولی ز شوق جلوه‌گه آفتاب می رویم. چو موج ساز وجودم ز سیل بی پرواز، گمان مبر که در این بر ساحلی جویم. به آشیان ننشینم ز لذت پرواز، گهی به شاخ گلم گاه بر لب جویم. چنان که حافظ میگوید چو غنچه گرچه فرو بستگی است کار جهان، تو همچو باد بهاری گره گشا می باش. مرید طاعت بیگانگان مشو حافظ ولی معاشر رندان پارسا می باش. اقبال ما را به وحدت و همدلی فرا می خواند. نه افغانیم و نه ترک تتاریم، چمنزادیم و از یک شاخساریم. تمیز رنگ و بو بر ما حرام است که ما پرورده یک نوبهاریم. اقبال ما را به پرواز و استقلال فرا می‌خواند. مثل آینه مشو محو جمال دگران، از دل و دیده فرو شوی خیال دگران. آتش از ناله مرغان حرمگیر و بسوز، آشیانی که نهادی به نهال دگران. در جهان بال و پر خویش پریدن آموز که پریدن نتوان با پر و بال دگران. و اقبال ما را به حرکت در می آورد. ساحل افتاده گفت گرچه بسی زیستم، هیچ نه معلوم شد آه که من کیستم. موج خود رفتی تیز خرامید و گفت هستم اگر میروم، گر نروم نیستم. و امروز جهان ما نیازمند رهبری بزرگ اقبال است. کاش پیام مشرقش را همه مسلمانان و دولت‌های اسلامی میشنیدند و کشورهای مسلمان آزاده و مستقل به پیشرفت و رفاه میرسیدند. با تشکر.